ما فراتر از یک صنف درسی به آموزش ادامه می دهیم. برای آموزش بیشتر، چینل ما را سابسکرایب نموده و با دوستانتان شریک نمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تقدیم به تمام دوستایی که همین لحظه ویدیو رو می‌بینن. آرزو دارم هر جایی که هستین خوش، سعادتمند و سری حال باشین. امروز به تعقیب درس‌های قبلی یک درس دیگه از فیزیولوژی خون و بخش هموستاسیس داریم. موضوع بحث امروز ما و شما زیادتر یک موضوع کلینیکی و مهمه. ما درباره حالت‌های صحبت می‌کنیم که اکثرا خطر خونریزی یا ریسک خونریزی را بالا می‌برند. یعنی حالاتی که باعث خونریزی از یک شخص میشه، درباره اون نظام حالات صحبت کنیم. یعنی موضوع بحث ما و شما امروز درباره بلیڈنگ دیزاردر، درباره بلیڈنگ دیزاردر ها صحبت کنیم. دیزاردرز ما به خاطر از اینکه خوبتر بتونیم اینمی بلیڈنگ دیزاردر ها را تشریح بکنیم که اینمی خونریزی هایی که نزد یک شخص به وجود میاد، اگر بتونیم علت یا کازش را خوبتر پیدا بکنیم، در کل کاز یا علت اینزمی خون ریزی ها رو ما شما به سه بخش تقسیم مونیم. یعنی به سه بخش عمده تقسیم میشه. بخش اول مشکل یا آفت در پلاتلت های صفحات دمویه در پلاتلت سسن. در اینجا دو حالت وجود داره، یا امکان داره که تعداد پلاتلت ها نظر به حالت نرمال کاهش پیدا بکنه که نمی حالت به نام ترومبوسایتوپینی میگه، یا ترومبوسایتوپینیا، ترومبوسایتوپینیا. یا نه، حالت دوم حالت هستن که تعداد ترومبوسایت ها نرماله اما کوالیتی و کیفیت عملی پلاتلت های صفحات دموی کاهش پیدا میکنه. اونمو عمل یا فانکشن که ترومبوسایت چه این پلاتلت های ترومبوسایت ها داره اونمو رو درست انجام داده نمیدونه. پس در این حالت بازم وقتی که پلاتلت ها درست وظایف خود انجام داده نتونه، وقتی که پلاتلت پلاک ها تشکیل نشه، و بازم امکان خونریزی وجود داره. از اون خاطر این حالت دوم را به نام ترومبوستینیا میگه. ببینید، ترومبوستینیا، ترومبوستینیا حالتی است که در اینجا تعداد پلاتلت ها نرماله اما در اینجا کوالیتی فانکشن پلاتلت ها کاهش پیدا میکنه، مشکل پیدا میکنه. از اون خاطر که این پلاتلت ها درست فعالیت خود انجام داده نمیتونه و از شخص خونریزی وجود میاد. مشکل دوم یا آفت دومی که باعث بلیڈنگ یا خونریزی از یک شخص میشه، مشکل در کوآگولیشن. ببینید که به نام کوآگولوپاتی هم میگه، به نام کوآگولوپاتی یا پاتیز میگیم. یعنی در اینجا مشکل در علقه شدن خون وجود داره. مشکل اصلی در کوآگولیشن یا علقه نمودن خون وجود داره. بازم کوآگولوپاتی رو شما به دو بخش تقسیم کنید. یکی قسمت ارسیست که مربوط به جنتیک میشه، که یک جنیتیک دیزاردر هستن، یا موضوعی جنیتیک دیزاردر هست. مثل چی؟ مثل هموفیلیای A، هموفیلیای B، وان ویلبرن دیزیز. مثل هموفیلیای A، هموفیلیای B. ببینین هموفیلیا A، هموفیلیا B و دیگه وان ویلبرن دیزیز. یعنی وان ویلبرن دیزیز. موضوع دیگه ای که باعث کواغلوپاتی و کواغلیشن میشه اکوارد است، کسبیر اکوارد ای هست اینجا، اکوارد. مثل چی در کسبیر؟ مثل ویتامین که دیفیشنسی، ویتامین که دیفیشنسی. مثل لیور دیزیز. اینا حالت های کسبی هستن که باعث چی میشه؟ باعث بلیڈنگ یا باعث کواغلوپاتی میشه. یعنی مشکل در کواغلشن یا علقه نمودن خون وجود داره.
مشکل سومی که میتونه باعث بلیدینگ یا خونریزی ها نزد یک شخص شوه، آفت در خودی جدار اویه ها باشه، یعنی مشکل در واسکولار باشه. میتونه آفت در خودی اویه به وجود بیه و اینمی آفت اویه میتونه باعث بلیدینگ یا خونریزی نزد یک شخص شوه. مثلا چی؟ مثل HSP، هینو شوانلین پورپورا، شوانلین پورپورا. خود اینمی HSP یا هینو شوانلین پورپورا یا واسکولایتیس، التهاب جدار اویه که در سیستمیک لوپوس اریتروماتوسیس به وجود میاد. در این حالت هایی که خونریزی به وجود میاد، آفت در جدار اویه به وجود آمده و مشکل در خود اویه است. در اینجا پلاتلت ها نرمال است، فانکشن هم نرمال است، در اینجا سیستم کواگولیشن یا سیستم اونم علق نمودن خون هم نرمال است، اما آفت در جدار اویه به وجود آمده. در فیزیولوژی گایتن چیزی که صحبت شده، یکی در باره خود ترومبوسایتوپنیا صحبت شده کمی، بعد درباره خود کاگولوپاتی خصوصا هموفیلیای ای، هموفیلیای بی و وان بلاند دیزیز صحبت شده، بعد درباره ویتامین کی دیفیشنسی صحبت شده و همین موضوعات ما شما با هم دیگه کمی مورد بررسی قرار. موضوع بحثی فعلی ما شما میخوایم درباره ترومبوسایتوپنی یک مقدار صحبت بکنم. شما میفهمین که تعداد نرمال پلاتلت ها یا رنج نرمال پلاتلت ها در دوران خون 150,000 150,000 الا 300,000 پلاتلت در هر مایکرولیتر، هرگاه تعداد ترومبوسایت ها یا صفحات دمویه از رنج نرمالش بیشتر باشد، یعنی از 300,000 اگر بیشتر باشد، به حالت ترومبوسایتوسیس میگن. ببینین ترومبوسایتوسیس میگه، و زمانی که ترومبوسایتوسیس باشد، این حالت زیادتر ریسک تشکیل علقه خون، ریسک تشکیل امبولی را اکثرا چی میکنه؟ بالا میبره، چون پلاتلتی اکثرا تشکیل میشه. اما زمانی که ریدی یا مقداری پلاتلت های ما شما از 150,000 کمتر باشه، ما به اینمی حالتی که تعدادی پلاتلت ها از رنج نرمالش از 150,000 کمتر باشه، به این حالت میگن ترومبوسایتوپنی. ترومبوسایتوپنیا همیشه پنیا وقتی که بود کاهش نشان میده، نظر به رنج نرمالش کاهش نشان میده. اما زمانی که ترومبوسایتوپنیا به وجود میاد، اکثرا سوال میشه که چه زمان خونریزی ها واقع میشه. خونریزی زمانی به وجود میاد که تعداد پلاتلت ها کمتر از 50,000 در هر مایکرولیتر باشه، و زمانی که مقدار پلاتلت ها از در دوران خون کمتر از 50,000 در هر مایکرولیتر میشه، در این حالت ریسک خونریزی بالا میره. اما در صورتی که کمتر از 10,000 شوه، اینجا متوجه باشین که کشنده لیتله و امکانی مسف هموراژ هایی که یا خونریزی های شدیدی واقع میشه که اکثر این خونریزی ها چی میشه؟ باعث مرگ میشه و باعث کشندگی شخص میشه. اکثرا علت های از این ترومبوسایت ها معمول نیست، از همون خاطر به نام ایدیوپاتیک ترومبوسایتوپنی میگه. و اکثرا اینمی وقتی که خونریزی های تحت الجلدی به وجود میاد، زمان که سوی پلاتلت ها کاهش بیاد، زیادتر خونریزی ها در رگ های خون در واسکولار بیت های کوچک به وجود میاد و در نتیجه در تحت الجلد در نتیجه لژن های خون دهنده بنفشی رنگ به وجود میاد. از همون خاطر اکثرا اینو به نام پورپورا هم یاد میکنه که معمول ترشون اینمی ITP که میگین ITP ایدیوپاتیک ترومبوسایتوپنیا پورپورا به خاطر اونمو لوحه کلینیکی که نامیده یاد میشه. موضوع دیگه درباره کواگولوپاتی صحبت نیم. شما میفهمین که در داخل دوران ما شما یک تعداد پروتون های وجود داره که اینا در علق نمودن خون رول عمده رو داره که زیادتر از نها توسط جیگر تولید میشه. یکی از این کواگولوپاتی ها که فاکتورهای علق کننده درش نقش داره، هموفیلیای ای یا کلاسیک هموفیلیا میگه. در کلاسیک هموفیلیا متوجه باشیم که در این کلاسیک هموفیلیا زیادتر فاکتور 8 دیفیشنسی وجود داره. به صورت جنتیکی
فاکتور 8 تشکیل نمیشه. یعنی ای هیموفیلیا چی هیموفیلیا ای باشه چی هیموفیلیا بی باشد، اینا هر دویشون یک جنتیک دیزار داره، یک بی‌نظمی های که بیز جنتیکی داره. دوم اینا زیادتر در چه نزد میل یا جنسی مذکر وجود می، چرا؟ به خاطر که فاکتوری که باعث تشکیل جینی که باعث تشکیل فاکتور 8 میشه در کروموزوم XC مادر وجود داره. فرض کو شما اگر جنس مؤنث و یک جنس مذکر رو ببینین و جنس مؤنث در یک از کروموزوم های ایکسش فرض کو این جین نیست، دیفیشنسیش وجود داره، نقصیش وجود داره، در اینجا متوجه باشین این جین هست، ای ایکس داره، ای هم ایکس اون جین داره، اما این ایکس چی هست؟ او جین نداره. زمانی که این مرد و این زن با هم دیگه عروسی میکنن، فرض کنید اینا با هم دیگه اولاد چه در نظر بگیرید، اگر این کروموزوم ایکس با این کروموزوم ایکس یک جا شوه، طفل اول ایکس یک در نظر بگیرید، این دختر هست، اما این دختر مرض نداره ولی کریر هست، انتقال دهنده هست، به خاطر از اینکه اینی امکان داره که در نسل بعدی شیر به وجود بیاره. اگر اینی ایکس مادر با وای پدر یک جا شوه، اینج ایکس وای میشه که اینی ایکس این جین نداره و وای کروموزومی است که این جین نداره، پس در حالت دیفیشنسیزی واقع میشه، دیفیشنسیزی به وجود میه، این دیفیشنسی داره، این چی است؟ این طفل مرد ازی مسابقه آفت دیفیشنسی داره، این چی است؟ هیموفیلیا داره. اما اگر اینی ایکس با ای ایکس یک جا شود، ای ایکس ایکس هر دویشان کسی در اینجا دختر انتقال دهنده یا کریر نیست، اگر ای ایکس با ای وای یک جا شود، ایکس وای میسازه که ای مرض نداره. از این خاطره که اگر یک زن خودش کریر باشد، نصف فرزندان بچی از ای کریر است چیز مساب نیست و نصفی ایج مساب نیست، کریر هم نیست بچه هایشان و نصفش مساب مرض هیموفیلیا ای داره. اما دخترای این زمین اگر شما ببینید هیچ کدامشون مساب آفت نیست، نصفشان انتقال دهنده است، نصف دیگه شان انتقال دهنده نیست. در اینجا خوب دقت کنید، این مثال گدواد نشه، اینجا یک مادر که یک کروموزوم ایکس از اینمی فاکتوری چیر نداره، فاکتوری 8 جینی فاکتوری 8 نداره. در این متوجه باشین، یک اینی دخترش هیموفیلیا نداره اما انتقال دهنده به اولادایشان کریر است، چرا؟ به خاطر که اینی ایکس ای جین نداره ولی اینی ایکس داره، پس این خودش کسی مسابقه آفت نیه چون اینی ایکس جین داره، پس این نقصه جبران میشه، اما در اطفالی از این خودش کریر بوده میتونه. اما اینی ایکس ای ایکس اگه با ای وای یک جای شوه، اینی طفل از این مسابقه آف چه؟ هیموفیلیه. چرا؟ به خاطر از اینکه اینی جینی ایکس دیفیشنسی داره، ای فاکتور نداره و وای هم کسی هیچ جین نداره، پس در اینجا کسی این مسابقه چیه؟ مرض هیموفیلیه است. اما اگر ای ایکس با ای ایکس یک جای شوه، ای دختر شد که سالم هستن، هر دو ایکس هر دو کروموزوم ایکس ای جین داره و این یک ایکس با ای وای یک جا شوی، پسر هم کسی سالم هست به خاطر که این ایکس سالم و جین داره. این هیموفیلی ای در هیموفیلی بی متوجه باشین، در هیموفیلی بی فاکتور چیه؟ فاکتور نو دیفیشنسی وجود داره، یعنی فاکتور نو دیفیشنسیه. 80% هیموفیلیا هیموفیلی ای است، یک کلاسیک هیموفیلیا است و 15% دیگه از نوع هیموفیلیا هیموفیلیا بی هست، یعنی فاکتور نو دیفیشنسی که هر دوشون توسط ایکس انتقال داده میشه، توسط ایکس مادر انتقال داده میشه. متوجه باشین که اینمی فاکتور 8، فاکتور 8 خیلی مهمه، فاکتور 8، فاکتور 8 دو قسمت داره، یک قسمت لارج پارتشه که وزن مولکولیش حدود 1 میلیون است و دوم قسمت اسمال پارت یا اسمال کامپوننت است، جزء اسمال شی وزن مولکولیشی 230,000، وزن مولکولیش 230,000 است. قسمت اسمالش مهمترین قسمته، در زمان در صورتی که فاکتور 8 قسمت یا اسمال پارتش نباشه، در حالت هموفیلیا ای به وجود میاد، و در صورتی که لارج پارتش نباشد، لارج کامپوننتش نباشد، در حالت وون ویلبرن دیزیز، یعنی در وون ویلبرن دیزیز لارج کامپوننت چی؟ فاکتور 8 دیفیشنسی وجود داره. گپ دیگه که شما در اینجا مطالعه بکنین ویتامین که دیفیشنسی است، یعنی بحثایی که در چه گایتون اومده و در بارش صحبت شده، یکی ویتامین که دیفیشنسی است یا ف
فقدان ویتامین K. چرا؟ به خاطر اینکه ویتامین K چی رول داره و چرا کسی دیفیشنسیزی به وجود میاد؟ ویتامین K به حیث کوفاکتور در ساختن خیلی از فاکتورهای علاقه کننده در جگر نقش داره. مثلا در ساختن پروترومبین، پروترومبین نقش داره. در ساختن فاکتور 7 نقش داره. فاکتور 7 نقش داره، فاکتور 9 نقش داره، فاکتور 10 نقش داره و پروتئین سی در ساختن از اینا نقش داره. در صورتی که ویتامین K نباشه، هپاتوسایت های حجات جگر اینمی فاکتورها را کسی نمی سازه یا کاهش در ساختن این ویتامین ها وجود می و در نتیجه وقتی که ویتامین ها کسی چی ویتامین ای کاگلشن فاکتورها وجود می یا این فاکتورهای علاقه کننده ساخته نمیشه. وقتی فاکتورهای علاقه کننده ساخته نشود، در نتیجه کاهش دیفیشنسیش وجود می و زمانی که کاهش دیفیشنسیزی وجود بیاد، در نتیجه ریسک خونریزی خودش چی میشه؟ بالا میره. از اون خاطر که چه یک از موضوع مهم در چی است؟ در بلیدینگ دیزوردر داره. اکثر اشخاصی که در چه ریسک بلندی ویتامین K دیفیشنسی وجود داره یا غذاهایی که اوهاوی ویتامین K نیست استفاده میکنن یا آنتی بیوتیک بسیار دامدار استفاده میکنن و ماکروفلورهایی که در امعا باعث میشه که ویتامین K ساخته یا سنسیتایز شه اونو از بین میره. در نظر از اینا چی میشه؟ ریسک اینمی چی؟ اینمی ویتامین K دیفیشنسی بالاست و ریسک خونریزی ها یا کواگولوپاتی از اینا بالا میره. یا به دیگه ای که آخری که در قسمت کمی دربارش صحبت بکنیم، درباره امبولی و درباره ترومبوز است. شما میفهمین که ترومبوز چیه؟ ببینید درباره ترومبوز و دیگه امبولای یا امبولی میگن. هرگاه در یک چه در یک اوویه یک علاقه غیر نرمال تشکیل شود، اینمی تشکیل علاقه غیر نرمال را یا abnormal clotting formation را به نام ترومبوزیس میگیم. خب زمانی که در یک ساعت ترومبوزیس تشکیل شد و جریان خون جریان داره، اگر اینمی ترومبوزیس اینمی ساحه که تشکیل شده ای آزاد چونه در دوران ای متحرک باشه، اینمی ترومبوز متحرکی که در دوران حرکت میکنه، اینمی رو ما شما به نام چی؟ به نام امبولی میگیم. یعنی امبولای اونمو ترومبی متحرکی که در دوران چی میکنه؟ آزاد حرکت میکنه. پس ترومبوز چی زمان تشکیل میشه؟ در تشکیل ترومبوز دو فاکتور نقش داره. اول یکی لشن بودن سطح اندوتل از بین بره، سطح اندوتلی جدار اوویه ها درست شوه، روفید اندوتلیال سرفیس به وجود بیه یکی، و دوم جریان خون کاهش پیدا بکنه، بلد فلو سرعتش کاهش پیدا بکنه و آهسته بلد فلو داشت چه جریان بکنه. بینه به هر دلیل که جریان خون یا رکودت خون به وجود میه، خود زمین استاسیس یا رکودت ریسکی تشکیل ترومبوز چی میکنه؟ افزایش میده. این دو تا دلیلی است که اکثرا باعث چی میشه؟ باعث ترومبوز میشه. از همون خاطر که وقتی میگن به خاطر جلوگیری از دی وی تی یا دی وین ترومبوزیس، شما میگه وقتی که بس دامدار میشینین یا شما درس میدین ساده میشین، همیشه کس پایا و امو اطراف سفلی خود خصوصا کس متحرک بسازین و حرکت بدین تا جریان خون کس چی شوه اتفاق بیفته و در دوران وریدی خون به صورت دامدار استاسیس یا رکودت نکنه. ای گپ های هستن که در اینجا بر شما باید یادآوری شود، در باره دی آی سی هستن که در کواغولشن منتشر داخل وی آی است که در کتاب شما آمده، که در دی آی سی یا دیسمینیتید انتروواسکولر کواغولشن در این حالت متوجه باشین که اینمی تشکیل علاقه خون در داخل دوران، در داخل واسکولر بید، در داخل سرکیلشن به شکل گسترده و در قسمت های مختلف واقع میشه که اینمی باعث کواغولشن یا علاقه نمودن خون در قسمت های مختلف به شکل گسترده میشه که اکثرا در دی آی سی خود اینمی کواغولشن فاکتورها و انتی کواغولشن فاکتورها اینمی بلانس یا هیمیوستاسیس از بین میره و این باعث تشکیل یک چیه؟ یک علاقه خون یا کواغولشن خون در تمام قسمت های دورانی شده میدانند. این بود یک درس خلاصه از این بحث. آرزو دارم همه شما فهمیده باشین. خوش و موفق و سرفراز باشین.